به این تکنیک باحالی که میبینی میگن اسپلیت اسکرین. اوکی. چجوری یادش بگیریم؟ این ویدیو رو تا دسته میبینی و عین هلو به پرتو گلو یاد میگیری. خفه شو بابا. خب بریم این تکنیک خفن و پرکاربرد رو با هم دیگه یاد بگیریم. 3 تا کلیپ دارم اینجا. یکیش اینه که این بندگان خدا اومدن لب ساحل، یکیش هم این کلیپه و یکیش هم این کلیپ. من میام اینا رو میذارم روی هم دیگه. خب بعدش میام چیکار میکنم؟ میام این ستا رو سلکت میکنم. یه افکتی داریم به اسم لینیر وایپ که اون جر دادن تصویر رو در واقع با این افکت انجام میدیم که صفحه تقسیم میشه، چند تیکه میشه. میتونید از افکت کراپ هم استفاده کنید، ولی من واسه این مدل از لینیر وایپ استفاده میکنم چون میتونه بهتون زاویه بده که بتونید اینجوری تصویرتون رو کج ببرین. ولی اگه خواستین تصویر رو قشنگ عمود ببرین، سه تا رو کنار هم بذارین یا هر چند تا رو کنار هم بذارین، از کراپ استفاده کنین. این سه تا رو سلکت کردم، لینیر وایپ میندازم اینجا و به سه تاش اعمال میشه چون سه تاشو سلکت کردم. اوکی. میام روی بالایی و میام تو افکت کنترلز ترانزیشن. این در واقع درصد جر خوردن تصویرمونه. میاد تصویر اون میبره که قاعدتا اینجا میشه نقطه صفرش، 0%، اینجا هم میشه 100%ش دیگه. وایپ انگل میاد اینو کج و راست میکنه، یعنی زاویه برشمون رو میاد واسمون تنظیم میکنه. و فدر هم که میاد لبه‌هاشو نرم میکنه که من اینجا نمیخوامش، اینجا میخوایم تیز بشه لبه‌هامون. من میام میذارم اینجا. خب الان مشکلی که وجود داره اینه که این دسته رو الان بریده. من میخوام دسته نمایان باشه، نه اینکه این الف ملفا رو ببینیم. میام چیکار میکنم؟ با زاویه این بازی میکنم تا زاویه‌ای که مناسبه رو به دست بیارم. اون زاویه‌ای که میخوام، من میخوام یه همچین زاویه‌ای داشته باشه که میبینین که میشه حدود 300 و بعدم با ترانزیشنش دوباره یه مقداری کار میکنم که تا زمانی که اون دسته تو کادر باشه دیگه. بعدم میام پوزیشن یه لایه‌مو یه مقداری تغییر میدم، میکشمش اینورتر، یه خود دیگه هم با این کار میکنم. خب این شد اون چیزی که من میخوام. حالا یه زاویه‌ای هم که تقریبا معادل این چیزی که ما الان اینجا انجام دادیم، زاویه منفی 60 درجه است. یه ذره فرق داره ولی خب تقریبا همینه. من اینو همین میذارم، رو همین منفی 60 میذارمش. میام لایه پایینی، میام یه ذره ترانزیشنش زیاد میکنم که اینو ببره. الان ولی دیگه به این نمیتونم منفی 60 بدم. چرا؟ چون ورمی داره از اون ور، از راست به چپ داره میبرتش. خب و تمام قسمتای مهم تصویر که همون درخت مرختان در واقع به فنا میره. ما میایم یه حرکت دیگه میکنیم، زاویه 120 رو بهش میدیم. اینا رو من تست کردم، زاویه‌ای که جواب میده همیناست. یه مقداری دوباره با ترانزیشنش کار میکنم، یه خود پوزیشنش رو تغییر میدم، میکشمش راست و یه خود ترانزیشنش رو کمتر میکنم که یه مقداری از اون ساحله رو ما بتونیم ببینیم. دوباره یه مقداری اپوزیشن. الان فکر میکنم اوکی شد و احساس میکنم این کلیپ و این کلیپ در یک راستا، یعنی یکی از اون یکی کج‌تر نشده. اگر کج‌تر شد با زاویه‌اش کار کنید ببینید چه زاویه‌ای به درتون میخوره. کلیپ پایین دیرم فقط پوزیشنش رو تغییر میدم. لینیر وایپش رو الان باهاش کار میکنیم. الان بهتون میگم چرا اضافهش کردم. و این شد خروجی کار ما تا اینجا. می‌بینید که خیلی تکنیک جذابیه. حالا ما میتونیم بازم بهترش کنیم. اینجا اگه دقت کنید من دو تا خط این شکلی گذاشتم اینجا که اینم ساختنش خیلی آسونه. الان می‌بینیم با هم دیگه میسازیمش. ما میایم توی تایملاین روی پن تول کلیک می‌کنیم یا پیو روی کیبوردمو میزنیم. میایم توی پنل پروگرام و این فیت رو می‌ذاریم روی 25% که یه مقدار زومش کمتر بشه. میایم اینجا یه دونه کلیک می‌کنیم. اینجا که اینا از هم دیگه جدا شدن یه کلیک می‌کنیم و بعدش میایم اینجا هم یه دونه کلیک می‌کنیم. یه خطی به ما داده که خیلی نازکه. حالا میایم الان درستش میکنیم. میایم توی افکت کنترلز، این فلش بغل شیپو میزنیم، فیلش رو یعنی رنگ خود اون خطمون رو میذاریم روی مشکی، استروکش هم فعال میکنیم میذاریم روی مشکی و استروک مثلا 25 رو بهش میدیم. میبینید که یه خط کت و کلفتر بهمون داد و خودش هم همون جایی که نیاز بود قرار گرفت. اگر هم نیاز شد که پوزیشنش اینا رو تغییر بدین که میاد روی لایه‌تون کلیک میکنید، روی همین لایه گرافیکی که این خط میشه پوزیشنش رو تغییر میدید، روتیشنش اگه نیاز بود یه مقداری تغییر میدید، میچرخونیدش که الان ما نیازی نداریم بهش. بعدش میایم اینو کپی میگیریم ازش که بذاریمش اینجا. چطوری کپی میگیریم؟ آلت رو نگه میدارم روی کیبوردم، روی این کلیک چپ میکنم میکشم به سمت بالا و بعدش آلت رو ول میکنم. کپی شد. حالا این بالایی رو سلکت میکنم و میکشم به سمت راست. به همین راحتی، به همین خوشمزگی ما اینو ساختیمش. اینو میذاریم روی فیت. کلافتی این خطا به خودتون بستگی داره، به سلیقه خودتون بستگی داره. این ویدیویی که استفاده میکنین، ترتیبش، اینکه کدوم وسط باشه، اینا همش به خودتون بستگی داره و به اون پروژه‌ای که دارین کار میکنین. هر جوری که خودتون صلاح دونستید نسبت به اون پروژه اینا رو جایگذاری کنید. این اصل کار بود. حالا یه حرکت باحال دیگه هم میتونید بکنید. میتونید اینا رو بهشون انیمیشن بدید. یعنی مثلا این تصویر دسته از چپ بیاد وارد کادر بشه. اینم خیلی آسونه. من میام اینو کلیک میکنم روش، میام مثلا یه 15 فریم میام جلوتر. حالا اینجا تایگل انیمیشنش رو روشن میکنم که یه کی فریم برام بذاره. خب بعدش برمیگردم اول کلیپم و اینو از کادر خارجش میکنم. یعنی میام برعکس کار میکنم. به جای اینکه اول کی فریم اولمو بذارم، اول کی فریم دوممو گذاشتم و بعدش برگشتم عقب، اینو از کادر خارجش کردم که
یه همچین انیمیشنی ما به دست بیاریم. بعدم میام اینو یه ذره نرمش میکنم، روی این کلیک راست میکنم، روی این کی فریم تمپورال اینترپولیشن و ایز اوت. همین کارو برای این میکنم، کلیک راست تمپورال و ایز این. میاد کی فریم ما رو یه ذره نرم‌تر میکنه که حرکتش این زرتی نباشه. میدونی چی میگم؟ یه ذره نرم‌تر بیاد توی کادر. اما اگه دقت کنید من الان اون کلیپ زیریمو دارم همچنان میبینم، نباید ببینم، باید اینجا سیاه باشه، اینجوری خیلی قشنگ‌تره. یا مثلا اگه این لاینامون سفید بود، این خطامون سفید بود، باید اونجا سفید می بود، نه اینکه تصویرشو ببینیم. چیکار میکنیم؟ اون لینیر وایپی که به این پایینیه دادیم ولی گفتم فعلا استفاده نمی‌کنیم، اینجا استفادهش می‌کنیم. میایم اون زاویه مورد نظرمون رو پیدا می‌کنیم و اینو از دو طرف می‌بریم که بهتره همون زاویه‌ای باشه که به اینا دادیم دیگه، که یکی 120 بود. اینم تنظیم می‌کنیم. بعد میام یه کپی از این میگیرم، کنترل سی، دوباره کنترل وی. حالا میام اینجا از اون ور میبرمش، دوباره اینجا میشه -60 و اینم میبرمش. میتونم این دوتا کلیپ هم خاموش کنم که ببینم دقیقاً دارم چی کار میکنم، چقدرشو بریدم. بعدش هم دوباره روشنشون میکنم. الان میشه این شکلی. میتونید به خود کلیپاتون انیمیشن بدید، میتونید به این لاینا انیمیشن بدید، خیلی کارا میشه کرد. حالا تو این کیس من تصمیم گرفتم این وسطیه ثابت بمونه، از اولش باشه، ولی این راستیه هم یه انیمیشنی داشته باشه. همین کارو برای اونم میکنم و این تیکر رو تون میکنم براتون، چون دیگه یاد گرفتید. این تیکش هم باید درست بشه. میام سر کی فریم اولش یه ذره دیگه میکشمش اینور، تمومش رفت. و اینم نتیجه کارمون. از این تکنیک استفاده کنید بچه‌ها، این خیلی پرکاربرده. تو تیزر تبلیغاتی، ویدیوهای ودینگ، موزیک ویدیو استفاده میشه، خیلی پرکاربرده. برید تمرین کنید، یادش بگیرید، استفاده کنید، بهتر کنید. میخوام بهتون بوج خدافظ.